خدا فراز عالمی هستم از باشگاه جیتو. میخواستم دکس رو آپدیت بکنم. از ابتدا به این زون اشاره کردیم و گفتیم فشار فروش بالاست، یک سقف جدید منتظرش بودیم که یکم بالاتر سقف قبلی زد. دو تا الان کف پایینش تشکیل شده که در واقع تبدیلش کرده فرکتال. توی تایمای بالا دستیم و 4 روزه و هفتگی هنوز میتونیم در واقع یک سقف جدید ببینیم تعریف بکنه به سرعت، ولی توی تایم پایین دست 6 ساعت به پایین تقریبا همه تایما سیگنال نزولی داره میده. توی در واقع روزانه‌مون یک فرم اندینگ هندسی تشکیل شده بود. انتظار داشتیم که حتی تا در واقع سطح بالایی بتونه خودش رو ببره بالا و نتونست. از اینجا به بعد بستگی داره که مارکت چجوری عمل کنه. میگم توی تایم بالا دست هنوز ما میتونیم انتظار داشته باشیم که مارکت بعد از برخورد به این سطح چک بکنه به سمت بالا و یک سقف بالاتر بزنه، ولی اگر توی روزانه فشار فروش اینقدر زیاد بشه که مومنتوم نزولی بکنه، شاید این کار خیلی سخت بشه. و هر طریق اگر بالا اومد اینجا ما سیگنال فروش صادر میکنیم و اگر این سطح شکسته شد و در واقع این شکل هندسی تکمیل شد، توی پولبک بهش در واقع سیگنال فروش رو صادر خواهیم کرد. دو سطح داشتیم که مارکت به هر دو سطح واکنششون داده بود. انتظار داشتیم اگر به این پولبک بزنه بتونیم بررسی بکنیم برای یک سیگنال فروشی که انقدر حجم فروش بالا بودش که خودش رو نتونست برسونه به این سطح و برگشت. دو تا سطح داریم در واقع توی تایم میان روزی که تعیین کننده صعودی یا نزولی شدن روند هستش. اگر این دو تا سطح شکسته نشه و برگرده که خب سقف بالاتر هم امکان پذیره، باز هم توی این دو تا زون میتونیم بررسی بکنیم فروش رو، ولی اگر خریدار قوی باشه میتونیم منتظر باشیم تا سقف آخر هم تشکیل بشه. ولی اگر اینجا شکسته باشه که به همون طرفی گفتم توی پولبکش وارد فروش بشه، مثل که به تحلیل من توجه